God is Lover یه آهنگ داشت تو بک‌گراندت بود، من میترسم بیارمت بالا برای اینکه میخوام کاپی رایت نخوریم، این آهنگ رو تو ببندگی میشه دوباره میارمت بالا. سلام داشتم ساز میزدم به خاطر آهنگ. خودت بودی؟ بله بله خوبی شطورید آقا بابک، حالتون خوبه؟ ارادتمند من با آرمین جان قبلا صحبت کرده بودم ولی شما رو به حال تالا من افتخار نداشتم دوست عزیز. بزرگ من یه بارم خیلی وقت پیش بکنم یه سال پیش بود یا 7-8-9 ماه پیش بودش که گفتم از شما پرسیدم که شما گیلانی هستین، یعنی هم استانی من هستین، که شما فکر کنم جواب ندید. گادیز نوور موزه بحثو میری بگین چه بقیه هم منتظرن. نه حواسم هست، من معمولا شهر رو که چیز میشه نمیگم کسی میگم که من مال نه هیچ مورد چیزی نداره، من فقط میگم من بچه ایرانم، بلوچم، کردم، ترکم، گیلکم. دمتون گرم. آرمی جان خیلی ارادت دارم، اینقدر سرم شلوغه که متاسفانه نمیتونم یعنی خیلی با فوکوس کامل برنامه خوبی شما رو دنبال کنم، ولی جسته گریخته به هر حال دنبال میکنم. موضوعی که من یه بارم با شما صحبت کردم با آرمین عزیز در مورد اخلاق بود و امیال و اینا، فکر کنم یه 6-7 ماه پیش بود، همون بحث گوشخاری هم بود، اولین بار بود که ذره چیز بود، خیلی مسئله جدیه، چون به هر حال این اونایی که به هر حال دنبال مسائل علمی هستن، حالا من گفتم من 3-4 سال پیش از طریق دکتر نیری با برنامه شما آشنا شده بودم، حتی 2.5 سال پیش بود فکر کنم، ولی خب اونایی که به هر حال دیگه یوتیوب به صورت چیز هی پیشنهاد میکنه، کسایی که مثلا برنامه شما رو دنبال میکنن با مثلا خیلی با زئوس آشنا هستن، چه میدونم با آقای امیری، ایمان سلیمانی امیری اینا، این که خیلی افکار مثلا این اشخاصی که تقریبا توی یه حالت فکری قرار میگیرن رو هم تأثیر داره. یکی از چالش های خیلی بزرگ آقای وریا امیریه که خب من خیلی هم دوستشون دارم، خیلی هم برای تو برنامه قبلی اومدن و صحبت های جالبی دارن، خیلی به شدت آدم مهربون و خیلی میشه نکته رو بگی چون که میخوام ببینیم موضوع بحث چیه. آره نکته اینه که یه بحثی که شما همیشه راجع به اخلاق صحبت میکنین، یه چیزی که حالا من میخوام اضافه کنم به بحث اخلاق اینه که حالا اخلاق تا اونجایی که من حالا مطالعه داشتم، اخلاق جمع کلمه خلق هست که خلقیات یعنی همون میشه اخلاق، که ما اخلاق بد داریم اخلاق خوب. من یه بارم به شما گفتم که تو طبیعت اخلاق وجود نداره، شما گفتی که تو میخوای توسل به طبیعت کنی و مغلطت، گفتم نه مثلا هدفم این نیست که بخوام توسل به طبیعت کنم. آره ماله 6-7 ماه پیشه که گفتی خود، گفتم مثلا موجودات راجب گوشخاری اینا بود که گفتم که همه موجودات میل به حیات دارن، همه موجودات هر موجودی فکر کنم که یادتون اومد بعد، ولی شما فکر نه من یادم چون... نیست که چی گفتم، ولی اون حرف اولی که گفتی درست نیست، چون که من قبول دارم که تو حیات اخلاق نیست، ولی خب این حرف دوم درسته. بگو. آره تو من آره تو طبیعت اخلاق نیست، من هدفم این نبود که بگیم چون تو طبیعت اخلاق نیست پس ما انسان‌هایی که زندگی اجتماعی داریم بیایم مثلا قراردادهایی بین خودمون نذاریم که زندگیمون بهتر بشه. حالا سوال اصلی من که همون موقع هم به نظر من شما شاید اشتباه متوجه شدی این بودش که این که پس اگر ما قبول میکنیم که اخلاقیات اون چیزهایی که به قول شما فایده داره برای ما، یعنی من حالا به نظر خود من نهایتش طول عمر رو با کیفیت میخواد اضافه کنه، یعنی تمام اخلاقهای خوب منفعتش اینه که ما طول عمرمون بیشتر بشه، این اخلاق خوب رو اینو من هی از شما طول عمر کسی نه طول عمر رو ما هم شرط نزد نگفتیم فایده نگفتم. ما وقتی میگیم فایده گرا هستیم منظورم فقط طول عمر نیست، نه گفتم همین الان گفتم طول عمر با کیفیت، یعنی عمری که خب مثلا گوش من کر باشه، چشم من کور باشه، یعنی 5 تا 20 اولی هم نباشه. خواهش میکنم خدمت شما عرض کنم که اینو که مثلا صحبت میکردیم تمام این اخلاق، یعنی قراردادهایی که ما به عنوان اخلاق خوب میذاریم، فکر میکنم حالا در این راستا هستش که ما هدفمون اینه که به قول حالا وریای میگه ویل بینگ، اینه که ما عمری که داریم میکنیم کیفیت بالایی داشته باشه. حالا من سوالم از آرمین عزیز این بود که اون موقع هم شما یه جوابی بنداری جواب شما رو هم بگم، گفتم که آقا کی تعیین میکنه که این اخلاق خوب چیه، که شما گفتی نه چی تعیین میکنه،
آره همش اینو شما تاکید داری که چی؟ خب من اون موقع هم جوابمو نگرفتم، الانم جواب یعنی فکر نمی کنم بگیرم. ببینید شما میگین چی، یعنی داری از یه سری از شرایط صحبت میکنین دیگه، یعنی چه شرایطی تعیین میکنه که فلان چیز جز اخلاق خوب محسوب میشه؟ خب چه سیستمی، چه معیارهایی، چه معیارهایی؟ حالا من گفتم شرایط، حالا هر جور شما میگید، متوجه حرف شما هستم. چه معیارهایی، چه سیستمی تعیین میکنه که این مدل رفتار خوب اخلاقی حساب میشه؟ یعنی اخلاقی که نه، اخلاق خوب حساب میشه، اخلاق بد حساب نمیشه. ولی من هر چقدر فکر میکنم باز میبینم همونجوری که شما وریا امیری رو آچمز کردی، هی بهش میگفتی که آقا، هی میگی آچمز یعنی خوبا، یعنی کاری میکردی که بگی آقای وریا که تو داری میگی که نمیدونم نظم گرایی یا یه سری ایده های قبل از یوتیلیتریان یعنی فایده گرایی آخرش برای فایده است. منم حرف من همینه دقیقا آرمین جان، اون چیزی که شما هی میگی چی، مثلا شما یکی تو یکی از حرفا مثلا گفتی آقا تو روی شهر یه بیلبورد مثلا عکس پر مثلا هست، یه ذره کوتاه‌تر میگی چون بقیه هم هستن شرمنده. آره سری میگم الان، ببین یه شما تو یه شهری زندگی میکنی، یه بیلبورد مثلا از این هنرهایی که شما میگین، یه عکس پر مثلا گذاشتن، مثلا شما خوشت میاد، من خوشم میاد، نگاه میکنم میگم چقدر باحال، مثلا قشنگ بود. حالا امکان داره تو همون شهر، حالا میخواد مکزیک باشه، انگلیس باشه، پاناما باشه، یه آدمی هست آقا دوست نداره که توی جای عمومی یه نقاشی پرن ببینه. خب اینی که یا مثلا برعکس، مثلا توی یه شهر مذهبی مثلا عکس عاشورا و قتل و خونریزی و نمیدونم چی و اینا رو میذارن، یکی بدش میاد یکی خوشش میاد. خب یا مثال ببین واقعا کوتاه‌تر خب سوال همینه دیگه. اینی که شما میگی چی تعیین میکنه که این خوبه یا بده، من میگم الان شما بین این دو تا چجوری میتونی بگی که چی تعیین میکنه؟ باز آخر خودت میخوای تعیین کنی که اون وقت بازم میشه چی تعیین میکنه؟ این سوال منه. تموم شد حرفم. پس متوجه نشدی یعنی شما چی گفتم؟ نه ببینیم این مثال هایی که زدی قرار چی رو نقض بکنیم؟ ما باید بیایم قراره ببین بس متوجه نشیم منظورش این بود که آرمین چی نیستش که تعیین میکنه، اون فرد چیه؟ افراد، حالا نمیگم یه فرد، یک سری افراد هستن در نهایت یه اون چیها رو بررسی میکنن، آنالیز میکنن اون خب چیها رو. پس تو متوجه ببخشید تو متوجه نشدی من چه میگم. خب معلومه خب که این سیستم ها رو افراد تعیین میکنن. خب ما که این سیستم ها رو که انسان هست بعد این سیستم ها رو بیاد معیارها رو آفرین. خب دیگه منم همین رو میگم دیگه، حالا میگم اونا کیان؟ گوش کن، یک ذره صبر کن، من دارم بهت میگم که چرا این چیه. عصبانی نشی، چشم یک ذره صبر کن ببین، تو از متوجه نیستی من چرا چی میگم. خب شایدم انسان... خب یه لحظه ساکت. خب با اینکه انسان ها هستن که این معیارها رو تعیین میکنن، با اینکه انسان ها هستن که این سیستم ها رو میسازن، خب باز هم این چی هست نکی؟ چرا؟ چون شما وقتی داری میپرسین کی، خب انگار که اون افراد به خاطر کسی که هستن قابلیت تعیین کردن این معیارها رو داره. خب که اصلا منظور من اون نبود. آره ولی وقتی شما داری میگین کی، این داره ما اگه جواب این سوال رو بدیم که کی تعیین میکنه، داریم برای یه کسی رو توی جایگاهی میذاریم که اونها چیزی که اونها میگن باعث میشه که این اخلاقی بشه این اخلاقی نشه. خب من دارم میگم ما سیستمی که کاربرد داره، حتی اگه افرادش عوض بشن، خب که دارن این سیستم رو تعریف میکنن و میسازن و هی تعیین میکنن و فایده رو کاربرد اندازه گیری میکنن، چون اون سیستم داره کاربرد خوبی برای ما داره، برای نتیجه میده، فرقی نداره که کیه بیاد توش و کی بیاد بره بیرون. خب یعنی تا وقتی که سیستم داره جواب میده، سیستم داره جواب میده. بله ما احتیاج داریم به انسان که این سیستم ها رو تعیین بکنن، کار اکسیکیوت بکنن، راه اندازی بکنن و اینا. خب ولی به خاطر اون افراد نیست که این سیستم داره کار میکنه، به خاطر کاربرد سیستمه که داره کار میکنه. برای همین میگیم چی نکی. خب حالا یعنی افراد میتونه عوض بشه. ببین شما اگه بگین کی، شما اگه بگین کی، مثلا اینه که اگه افراد یکی بمونه ولی سیستم عوض بشه، همه چی خوب میمونه. نه مثلا من اصلا میدونم منظور دید نبود، برای همین سوال غلطه. چون منظور دید نبود باید بگی چی. خب اجازه بدید شما، شما سوال منو متوجه نشدید، باور کن متوجه نشدید. ببینید من منظورم اینه که ما چی به قول شما سیستم های مختلف داریم،
سیستم هایی که اصلا با هم فرق میکنن. مثلا تو یه سیستمی یه سری چیزی، مثلا الان تو همین بی خدایان که من وریا امیری رو، مثلا تو سیستم شما خوردن گوشت غیر اخلاقی نیست، حداقل خوردن گوشت اگر باز بدون زشت کشته باشن مثلا اون حیوان مورد نظر رو، بعد خب شما میگید. ولی تو همین کسی که با شما 80-90% هم فکر، مثلا وریا امیری تو سیستمش گوشخاری خب مورد داره. خب اینجاست که من میگم پس ما توی تازه تو کسایی که 80-90% با هم دیگه متفق القول هستن، اینجا ما تازه بازم تو بحث این که چی اخلاق خوبه یا بهتره مشکل داره. پس قطعا پای کی باز میشه که ببین بازم پس تو متوجه نشدی. من میفهمم تو چی میگی، تو متوجه من. ببین من دارم میگم حتی ببین یا خب یه چیز کوچیک بگم آرمین جان، یه چیز کوچیک بگم. نه ببین من همین مثال تو رو استفاده کنم، همین اول بگم استفاده کنم، همین مثال تو رو استفاده، همین مثال تو رو بذار استفاده کنم. خب تو الان داری میگی که باش. کی پس داره درست میگه؟ خب مهم ببین ربطی با کی نداره. میگه که حتی کسایی که مثلا 80% با هم موافقن، ببین بازم سوال کی نیست. حالا یا من فرض کنیم که مثلا ممکنه جفتمون داریم غلط میگیم، خب ولی چه مثلا شخص A داره غلط، یا میگیم شخص A داره غلط میگه یا شخص B داره غلط میگه، موضوع اینه که یک جواب درستی وجود داره. خب یعنی مطلق درستی... جواب، یعنی خارج از همه اینا که جواب درست وجود داره، خارج از، یعنی اگه... مثل بلد. نظریه کانت بود، کی بود که میگفت خارج از همه اینا یه درستی وجود داره؟ منظورتون نه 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 ببین شفقی... خارج از اونا یه مقدار خارجتر از خارج از منه. خب من میگم ببین خارج از من و هر کس دیگه ای برای این سوال یه جواب مطلق وجود داره. خب چه روشی، چه سیستمی، یعنی شما میگه اخلاق مطلقه اصلا؟ نه، برای اینکه گوش ببین، من میدونم که تو نمیفهمی دارم چی میگم. من دارم یه دقیقه گوش کن. خب من دارم میگم اگه سوال این باشه، سوال اگه این باشه که چه روشی بهترین روش هست برای افزایش بهزیستی، خب بله بله بله، یک جواب مطلق برای این وجود داره. خب جواب مطلق برای این وجود داره، خارج از نظریات ماها. خب ولی نه ببین، دقیقاً برای اینکه متوجه نمیشی، خب کانت یه مقدار خارجتره. خب کانت داره میگه اصلا خوبی و بدی جز ذات مثلا جهانه. خب ببین نه، اون که مسخره دوت... اون که مسخره. خب ببین دقیقاً اون مسخره است. خب من دارم میگم که اگر هدف این باشه که ما بهزیستی رو افزایش بدیم، اینکه چه جوری اینو افزایش بدین جواب مطلق براش وجود داره. مگه میشه جواب مطلق براش وجود نداشته باشه؟ یه چیزی مثل فرمول ریاضی میشه. خب الان بابک هم همین نظر رو داره. بابک میوته سرشون. همیشه هم اولی باید سر صحبت بکنه بعدا متوجه میشه که میوته. شما همین من... نظر داری بابک جان؟ من حواسم نبود که آخر حرف نمیتونم بگم. چقدر با معرفتی. خب اشکال نداره. لینکو برای بچه‌ها میفرستادم، عذر میخوام ازت. باشه، خواهش می‌کنم. ببین مثلا من مثال برات بزنم، کسایی که فکر میکنن که اخلاق ابجکتیو هست، دو تا معنی مختلف. ببین ابجکتیو به فارسی چی میشه؟ خب سوژه‌ای. نه نمیدونم. خب ببین مثلا این میمونه که مثلا ما یه مزرعه داریم. خب یه مزرعه داریم. خب که میخوایم ازش غذا در بیاریم. خب این که چرا، آیا مثلا تو God is now here داره به من میگه که این روش به ما بیشتر غذا میده؟ خب شاید هم God is now here، شاید هم God is now here، شاید اصلا پسوار بحث خب. میخوای عوض بکنی؟ من نه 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 برای که من میتونم بکنم برای که گاریز نور بذار ببین، من یعنی این همه آدم منتظرن، تو میخوام من بحث رو کوتاه‌تر بکنم بعد میپرم. باشه باشه، عصبانی نشو. باشه من میگم که ما اگه میخوایم بهترین برداشت داشته باشیم از این مزرعه، اینکه چه روشی بیشترین غذا رو به ما میده، یه جواب مطلق براش وجود داره. اختلاف نظرهای ما هر چی باشه، خب این رفتی با فرد نداره. اینکه مثلا بابک چی بگه، آرمین چی بگه، یا تو چی بگی، خب ما نظرامون ممکنه با هم فرق داشته باشه، ولی اینکه چه روشی بیشترین غذا رو از این مزرعه در میاره، یه جواب مطلقی براش وجود داره. خب حالا ولی کسایی که فلسفه‌های متافیزیکی قبلی، خب اونا یه مقدار مطلقی تر از من صحبت میکنن، مطلقی تر از این حرف صحبت میکنن. اونا دارن میگن اصلا تو طبیعتی وجود داره که ما مثلا ما سیر باشیم خوبه،
خب یعنی مستقل از انسان اینکه سیر باشیم ما غذای خوشمزه بتونیم بخوریم این چیز خوبیه، این چرته، هم چیزی وجود نداره تو طبیعت. خب؟ مستقل از انسان یعنی این که مثلا ما که خب مستقل از مستقل از درک انسان، خب این مستقل یعنی توی طبیعت انگار یه چیزی کد شده که رضایت ما رو خوب میدونه. این چرت محضه. خب ما فقط انسان ها دیگه، ما فقط یعنی انسان ها یعنی باکتریا نه، آره یعنی هر آره فقط ما انسان ها حالا هرچی، ولی من میگم که این که چی خوبه و چی بده و اینا فقط تو دنیای درک انسان ها قابل تصور هست، نه خارج از اون. خب ما وارد دنیای کانت و اینا نمیشیم، خب اونا خب اونا اون چرت محضه، ولی حالا وارد دنیای درک انسانی که شدیم که دنیا رو محدودتر کردیم. خب یعنی میگم مطلق، اگه مطلق هست فقط تو دنیای توی چیزی که تو دنیای درک انسانی هست مطلقه، نه تو خود کل جهان. خب وارد این وارد این دنیا شدیم، اگه هدف ما، اگه ما یه هدفی رو اینجا معرفی کردیم، رسیدن به این هدف چه روشی بهترین روش هست، این یه جواب مطلق براش وجود داره. بگو من میرم سراغ. آرمی جان باور کن من اصلا جوابو نگرفتم، خیلی مهمه این قضیه، یه ذره خواهش میکنم به من وقت بدید، من اینو میگم. نه بقیه هم مهمه، فقط ما کوتاه. کاش یک ساعت اون که من انقدر تو رو دوست داشتم تو هم یه ذره من دوست داشتی، من خیلی دوستت دارم. خب حالا بگم یه چیزی، من میخوام اینو بگم، الان مثلا ما کلی امیال داریم، مثلا به قول شما میل به عشق داریم، میل به یه بوی عطری داریم، میل به موسیقی داریم، میل به هزار تا چیز، یعنی اینا هم همه یه جواب مطلق داره براش، یعنی که یعنی ما میتونیم بگیم که مثلا عطر فلان بهترین عطره. نه ببین اخلاق به همینا مربوطه دیگه. آرمین شما از یه چیزی لذت میبری بعد میگی که پس لذت رو میخواییم ببریم بالا، برای میخواییم زندگی رو برای بهسیسی رو برای همه بکنیم، برای همه بریم بالا، معنی نیست که بهسیسی برای همه به یه شکل میره بالا. خب پس سیستم های مختلفی داریم، پس افراد مختلفی باید سیستم های مختلف اخلاقی بچینن. ببین درست خب دیگه منم همین رو بالا... ببین هدف به افزایش بهسیسی همه است داخل خوب. این سیستم هم عجب دیگه. ببین مثلا دیگه من دقیقا دیگه. ببین اصلا ما هم چی نکردیم، ما هیچ وقت ادعا نکردیم که همه باید مثلا هم زندگی بکنن. آخه این چه چیزیه؟ ما کی هم چینه ادعای کرده؟ خب من ببین مثلا این میمونه که من میگم که من دوست دارم که همه بتونن غذای مورد علاقه شون رو امشب بخورن. امشب ما یه مهمونی داریم، دوست داریم که همه هدفمون اینه، هدف ما یه سیستمی میخوایم معرفی بکنیم که هر کسی غذای مورد علاقه ش امروز بتونه بخوره. خب بعد تو میای به من میگی که آرمین همه که سلیقه شون یکی نیست، که مثلا بابک ماکارونی دوست داره، تو مرغ دوست داری. میگم خب مگه من گفتم بیایم به همه یه غذا بدیم؟ من دارم میگم باید یه سیستمی معرفی بکنیم که بتونیم همه امشب بیشترین لذت رو از این مهمونی ببرن. من نگفتم که یه سیستمی باید معرفی بکنیم که همه یه غذا بخورن. این آخر چه من هیچ کسی همچین ادعایی نکرده. خب این که خب یه سیستم مشخصه که خب من اینو که فهمیدم، این که مشخصه شما یه سیستم بالاسری وجود داره که همه میخوان بهزیستی داشته باشن و کل کره زمین بر اساس یه سری قواعد و اصول اولیه که شما اسمشو میذاری منطقی، یعنی چیز این اخلاق دینه، منطقی. این دینه که فکر میکنه، ببین این دینه که فکر میکنه بهترین حالت برای همه یک دقیقاً. منم احساس میکردم شما هم اینجوری هستی، منم احساس میکردم شما یا ویلیام هم اینجوری هستی، شما دقیقاً مثل دین داری رفتار. باور کن یه سری چیزایی که من دوست دارم برای اکثر شما شکنجه میشه. خب من همینو دارم میگم. حالا شما حالا رسید، حالا حرف همو فهمیدیم. شما میگی زیر اون سیستم اخلاق مطلق یه سری سیستم های متفاوت برای آدم های مختلفی وجود داره، درسته؟ هدف بهزیستیه، نه مثل همه رو مثل هم. اوکی هدف جای خودش باشه، هدف اون بالاتر زیر اون هدف اصلی که ویل بینگ و بهزیستی رو داره میسازه، شما میگی سیستم های مختلفی وجود داره که آرمین که مثلا یه سری مثلا گرایش های خاص داره. بله دیگه من نکته مثلا... گفتم دیگه، حرف آخر تو 5 10 ثانیه بزن. خب حالا سوال من اینه، اون گرایش ها رو کی تعیین؟ نه سواله کی توضیح هم دادم. نه سیستم های پایینو، سیستم های پایینو
کی صلاحیت اینو داره که مثلا شما یه سری گرایش ها داری مثلا شما رو یه جا جمع بکنه که در سایه اون اخلاق مطلق شما بتونی مثلا لذت های خاص خودت هم ببری؟ ببین داریم وارد دنیای سیاست و در دنبال چجوری قانون تعیین کردن و اینا بذاریم که اون میشه کلش. باید الان باید بیایم 4 ساعت الان اینجا برنامه بذاریم که درباره بهترین سیستمای مدیریت و آفرین باز داری همون حرف باز پس یعنی پس اونم مطلقه پس اونم مطلقه پس اونم مطلقه یعنی بهترین سیستم سیاست. آره ببین مطلق آره مطلق هست. مطلق من خیلی مهمه. بله بقیه هم مهمه دیگه. نمیری من اگه نظرمت پایین خودت نمیری بقیه هم مهمه. خب